ارادتمند شما هستم، محسن مرادی، و همراه خانم دکتر آیدا میرالماسی با یه ویدیوی بسیار مهم دیگه. تامنیل رو اگه نگاه بکنید به نظر یه تیتر زرد میاد، ولی من با یه سری مثال بهتون اثبات میکنم که این چنین نیست. بریم با هم ببینیم. این فرمول ریاضی رو داریم این گوشه میبینیم و اینم این شکل سه‌بعدی جذابه. باز که میکنم میبینم که خب سبز رنگ طراحی کرده، در مورد زندگی سبز داره صحبت میکنه. اگه نگاه بکنید در مورد در واقع عمل کرده من زودتر برم قسمت اخبارش. Hoffman, I'm Clive Parton from Channel 4 News. Care to comment on the military strategy you shared with me last night? لنگ دیوونه کننده است واقعا. صداها یا ساند افکت های خاص مثل رنده کردن و غیره رو هر کدوم رو هم کنار خودش گذاشته و نگاه بکنید چقدر جذاب. حالا من صدا رو دیگه قطع کردم. عکس کارهایی که میتونه بکنه، بک‌گراند رو حذف بکنه، فرد رو از کنار در واقع یا شیئی رو از کنارت برداره. میخواد یه مرور جامع انجام بده به تک تک سوالات من. نگاه کنید چقدر جذاب. هر بخشی رو داره مینویسه، داره به منابع مربوطش. من اینا رو کلیک نمی کنم فعلا تا نوشته بشه. ببینید به همه داره به منابع معتبر دنیا استناد میده. دونه نگاه بکنید. منی که هیچی از آن از بازی ساختن و اینا نمیدونم، این بازی ایجاد شد با نیم خط پرام. دنیا به چه سمتی حرکت کرده؟ خیلی فوق‌العاده بود. من تخصصی تو هیچ کدوم از این کارهایی که دیدید نداشتم. هزاران مثال دیگه هم هست. همه عزیزانم میتونن اینا رو انجام بدن. ما شاهد یک سطح و لول دیگه در تکامل هوش‌های مصنوعی هستیم. همه عزیزان هم میتونن بدون محدودیت ایده ها و نوآوری‌هاشون رو پیاده سازی بکنن. فقط باید ویدیو رو با دقت از ثانیه ابتدایی تا ثانیه پایانی نگاه بکنن. سلام مجدد و عرض ارادت. بسیار هیجان زدم. زحمت میکشید و توی مرورگرتون مینویسید genspark.ai و حتما فیلتر شکن هم روشن باشه. وارد محیط این سوپر ایجنت بسیار فوق‌العاده میشید. بسیار فوق‌العاده. قبلا تو کلاس ها راجع به ایجنت ها صحبت کردیم. الان نمیخوام بحث های تئوریک بکنم که یک ایجنت چطوری به وجود میاد، چطوری باید AI بهش متصل باشه، داده بهش داده بشه. اینا رو نمیخوام صحبت بکنم. میخوام به صورت خلاصه بگم که یک ایجنت یا یک عامل بزرگواران فرقش با هوش‌های مصنوعی مولدی که تا حالا دیدید مثل چت جی پی تی، مثل جمنای، مثل کلود و غیره اینه که خودمختاره. یعنی خودش وظایف رو دست میگیره، خودش سرچ میکنه، خودش پرامپت مینویسه، خودش کد مینویسه، خودش میگرده مثلا کلید واژه مناسب پیدا میکنه، خودش بر مبنای راههایی که جلوش هست تصمیم گیری میکنه که کدوم راهو بره. همه این ویژگی ها باعث میشه که فوق‌العاده باشه برای بسیاری از کارهای بشر، از ساختن ویدیو، نمیدونم تولید محتوا، سئو کردن، ساخت سایت، ایجاد تصویر، ریسرچ که کار اصلی ماست و ما تمرکزمون هم تو این ویدیو روی ریسرچ میبریم و خیلی از کارهای دیگه. من اگر بخوام اینها رو دونه دونه اجرا بکنم خب به همه اینا نمیرسیم، ولی برای فهم این مطلب ترجیح میدم اول چند تا مثالی که قبلا اجرا شده رو براتون در واقع اجرای مجدد بکنم، ببینن بزرگواران. بعد میریم با همه اجزای این سوپر ایجنت فوق‌العاده آشنا میشیم و همتون به
بر اساس در واقع نوآوریاتون، خلاقیتاتون تو مسیر کاریتون، شغلیتون، تو زندگیتون ازش استفاده های خودتون رو خواهید کرد. این از اون ویدیوست که باید تا ثانیه آخرش رو ببینید و تا ثانیه آخر شگفت زده بشید. مثلا فرض بکنید من میام و یک پرامپت خیلی ساده میخوام برای من بیاد و فرمولهای ریاضی حالا مشهوری که خیلی پیچیده هستن رو چیکار بکنه، بیاد به شکل سه‌بعدی توی فضای سه‌بعدی اینا رو ترسیمشون بکنه و من تیریدی اینا رو ببینم. خب کسایی که تو این حوزه دارن کار میکنن میدونن که برای این کار لازمه به زبان مثلا پایتون یا زبان آر تسلط داشته باشید، بتونید کدهای خوب بنویسید، جاوا اسکریپت بلد باشید، بتونید اونجا کد نویسی بکنید تا مثلا بشه تو محیط HTML این رو مشاهده کرد، هدایتش کرد، دید. من در حد همین 2 خط نوشتم و حالا ببینیم این ایجنت خودش چی کار میکنه با در واقع این دستور ساده‌ای که ما دادیم. من اجراش میکنم، کنیم چجوری داره جلو میره. خب میگه من میخوام در واقع این فرمول های مشهور ریاضی بنویسم، بعد تو کد هایی که تو وب جی ال مینویسم، سرعت یه مقدار بالاه، ببخشید. نگاه کنید داره سرچ انجام میده خودش، من بالاتر ببینم. بعد شروع میکنه نوشتن کد های پایتون. اینجا دوباره استدلال میکنه که خب مثلا من نتونستم این کد رو کامل بکنم. شروع میکنه، من سکوت میکنم که خودتون نگاه بکنید کدهای دیگه ای که نوشت و رسید به پایان. خب الان ممکنه بگید خب چه اتفاقی افتاد؟ آیا من اصلا اینا رو میدونم چیه؟ چجوری باید اجرا بکنم؟ من میرم تو محیطی که کار نهایی انجام شده، شما کار رو ببینید چی به ما تحویل داده. من ویو رو میزنم و نگاه بکنید. این فرمول ریاضی رو داریم این گوشه میبینیم و اینم این شکل سه‌بعدی جذابه که در واقع این طرحواره بر اساس این فرمول نوشته شده. اونایی که این کارن میدونن این چندین ساعت کار میبره و حالا یه وقتایی باید به چه نرم افزارهایی تسلط داشته باشید. میبینید کل این رو در حقیقت برای ما اجرا کرده و من میتونم تغییراتی اینجا بدم توی در واقع مودش، رنگش، همه چیش رو میتونم عوض بکنم. تا چون میخوام به مثالهای دیگه برسم میرم سراغ مثال بعدی. یا مثلا فرض بکنید تو مثال دوم شما تو حوزه تحقیقات بازار و تبلیغات مشغول به کار هستید. حالا با یه پرامپت ساده میگید من میخوام برام یک پوستر طراحی بکنی، مثلا برای مرسدس بنز GLA 250. حالا ممکن اصلا این ماشین وجودم نداشته باشه، بخواد دوباره طراحیش بکنه، یا وجود داشته باشه، من با اینش کاری ندارم. میخوان اینو در واقع پروموشن بکنن و در ادامه هم نوشته شده که مثلا برای یه تعطیلات خاصی میخوان اینا آفر ارائه بدن برای اون تعطیلاته. گفته برای من این پوستر رو طراحی بکن، البته گفته پوستر نهایی رو در واقع ارائه نده، ایده هات رو به من بده، من از بینشون انتخاب بکنم. خب چند خط بیشتر نیست. طبیعتا میدونید یه نفر الان باید ایده پردازی بکنه، ایده ها در واقع با هم تجمیع بشن، یه جلسه گذاشته بشه، طوفان مغزی از ایده ها باشه، ایده انتخاب بشه، بودجه تعیین بشه، طراح بیاد اون نظر بده، بعد یه نفر که در واقع متخصص طراحی است با کامپیوتر کار، همه این مراحل باید طی بشه و چقدر هزینه میبره برای ما. حالا من با این نوشتم این بخش رو و میخوایم این رو با همدیگه چیکار بکنیم؟ اجراش بکنیم، ببینیم این چه نتیجه ای رو به ما میده. شروع میکنه به تفکر کردن، استدلال میکنه،
میبینید این استدلالا موازی هم هستن. من برمیگردم یکی یکی در موردشون صحبت میکنم. بذارید تا پایین بره انجام بشه. داریم میبینیم الان مثلا رفته از ابزار تصویرساز جمنای داره استفاده میکنه و میبینید چه تصاویر جذابی هم تولید کرده برای اون پوستر. هر کدوم از اینا برای خودش یک پرامپت جدای سنگینی میخواسته، نرم افزار و هوش مصنوعی جدا. به پایان رسید. نگاه بکنیم 5 تا پوستر رو هم پیشنهاد داده، این ایده ها رو پیشنهاد داده که ما از توشون انتخاب بکنیم. من اگه برم بالاتر شما معنی این ایجنت رو خوب میتونید درک بکنید و من براتون سفر رو هم فارسی کردم که ببینید چه اتفاقی افتاده، دقیق همه متوجه بشن. میگه برای این روز من میخوام به شما کمک بکنم، یه ایده خلاقانه بدم برای پوسترهای تبلیغاتی موفقیت آمیز. بعد میگه اومدم من هر کدوم از اینا رو میتونم باز کنم و ببینم. میگه برای این بازاریابی این خودرو اومدم این سایت ها رو یکی یکی بررسی کردم، اطلاعات در آوردم بیرون. نگاه بکنید معاملاتی که تو همچین روزی انجام میشه، یکی یکی، حتی شبکه‌های اجتماعی، فیسبوک، غیره، همه اینا رو تک به تک. نظراتی که تو اینستاگرام، این فوق‌العاده است، داریم میبینیم. بعد تو قسمت بعدی، یعنی اول رفته راجع به اون روز خاص سرچ های خودش رو انجام داده، بعد حالا میره و در مورد ویژگی های این کلاس یا کلاس از مرسدس بنز شروع میکنه به تحقیق کردن. این سایت رو پیدا کرده، بعدی داریم اینا رو مشاهده میکنیم. وارد هر کدوم از اینا شده، اطلاعات لازم رو کشیده بیرون، مثلا چند اسب بخاره، نمیدونم توربو داره نداره، ویژگی های ریز خودرو رو در آورده بیرون. مثلا اینجا فهمیده از فناوری هیبریدی استفاده میکنه برای اینکه میخواد تو پوستر استفادهش بکنه. بعد خدمت شما عرض بکنم که شروع کرده نوشته من میخوام خلاق‌ترین کمپین‌های بازاریابی تو این روز رو براتون بگم، لوکس و جمع و جور باشه، موتور توربو شارژ، 4 چرخ. داریم میبینیم اینا رو. میریم این ورتر، داریم میبینیم میگه ایده های خلاقانه میخوام بدم برای این موضوع. چند تا تم میده، مثلا تم تفکر سبز، ما تو بازاریابی دیدیم زیاد داریم. میخواد این هیبرید رو به بحث سبز بودن ربط بده، یا لاکچری بودن که معمولا تو خودروهای بنز این تصویر رو از اون کالا در ذهن مشتری ایجاد میکنن. خدمت شما عرض بکنم، یا حتی به اون روز اشاره بکنه، بگه این روز خوششانسی شما خواهد بود. من دارم یکی یکی اینا رو نشون میدم و بعد شروع میکنه ایده رو میده. من میرم پایین تر، درباره طراحی این خودروها صحبت کردیم. میبینیم که از تصویرساز مثلا جمنای استفاده کرده و میریم پایین تر که زمان زیاد گرفته نشه. در نهایت بر اساس اون ایده ها سرچ هایی که کرده، چه از اون روز به خصوص، چه از خودرو، چه از در واقع ایده های بازاریابی موفقیت آمیز، این پوسترها رو طراحی کرده. مثلا فرض بکنید من این پوستر تفکر سبزش رو دانلود میکنم ببینم چی هستش. باز که میکنم میبینم که خب سبز رنگ طراحی کرده، در مورد زندگی سبز داره صحبت میکنه. اگه نگاه بکنید در مورد در واقع عمل کرده اقتصادیش صحبت کرده، در مورد در واقع اون سیستم هیبریدش، در عین اینکه لاکچری هستش، در مورد لیمیتد بودنش، تخفیف، همه اینا تو این پوستر طراحی شده صحبت کرده که داریم مشاهدهش میکنیم، به عنوان ایده به ما داده. یا بعدی رو من نگاه میکنم، مثلا ایده‌ای که راجب یک جاده رنگین کمانیه، یه طراحی مثلا فانتزی ویژه اون روز. این رو من باز میکنم که عزیزان ببینن. باز این پوستر رو داریم مشاهده میکنیم. مثال سوم دیوونه کننده است. تو قبلیه خب عزیزان اطلاع دارم من دکترای دومم بازاریابیه، ولی اصلا تلاش نکردم به عنوان یک متخصص بازاریابی ورود پیدا بکنم.
الان توی این حوزه جدیدی که داریم میبینیم میخوایم یه انیمیشن بسازیم. من چیزی ازش نمیدونم. نوشتیم که یک اپیزود به سبک در واقع انیمیشن های ساوت پارک بیا برای ما در واقع ایجاد کن و اخباری که تو هفته گذشته در واقع پیش اومده، حالا در هر موردی که هستش رو اینو برامون یه تبدیلش کن به یک انیمیشن 1 دقیقه‌ای. بعد اشاره هم کردیم چون وقتی که با خود ایجنت آشنا بشیم میبینید ابزارهای تولید به صورت کلی ویدیویی تو حالت رایگان 5 ثانیه 5 ثانیه تولید میکنن. گفتیم میدونیم هم که شما 5 ثانیه 5 ثانیه این ویدیوها رو میتونید آماده بکنید، بعداً میتونید از طریق در واقع کد HTML اونها اینا رو در کنار هم قرار بدی، با هم ترکیب بکنی به صورت اتوماتیک تا قابل نمایش باشه. همین، فقط به صورت کوتاه نوشتیم همچین چیزی رو میخوایم برای ما تهیه بکنی. تصور بکنید که بعداً ریلزای اینستاگرام یا هر ایده دیگه‌ای که تو هر حوزه کسب و کارتون هست رو میتونید چجوری هم به صورت فیلم‌های واقع گرایانه، هم به صورت مثلا سورئال یا انیمیشن یا هر چیز دیگه‌ای تولید بکنید. ببینید داره چی کار میکنه. ویدیوها رو اگر نگاه بکنید با پیکسورس ایجادش کرده، باز یکی از هوش‌های مصنوعی قدرتمند تو زمینه تولید ویدیو هستش. بذارید تا انتها ادامه بده، ببینید چقدر جذاب برای هر کدوم دیالوگ های مربوطه رو نوشته و داره حالا با ابزار تبدیل تکست به اودیو داره صدای انیمیشن رو هم تولید میکنه برای هر کدوم از شخصیت هایی که اونجا هستن. تا پایین بره واقعا دیوونه کننده است. الان باید شما فقط تو فکر این باشید چجوری این همه نوآوری و خلاقیتتون رو تو حوزه و مسیر کاری خودتون بیاید و عملیاتیش بکنید. دنیا به این سمت رفته. بذارید تا انتها بره. براتون دوباره فارسی کردم که راحت تر درک بکنید. برای انجام این ببینید اول رفته با ابزارهای مختلف در واقع سرچ توی شبکه‌های مختلف اجتماعی و خبری گشته. من دیگه بازش نکنم، حالا یه دونه رو فقط به صورت مثال باز میکنم. نگاه بکنید مثلا رفته NBC، نمیدونم CNN، همه رو نگاه کرده ببینه مهمترین اخبار چیه، کاری که ما خودمون بعد انجام میدادیم. اگر برم پایین تر، بعد اخبار مهم مثلا ماه مارس رو، بعد متن برنامه نظامی رو، بعد همینجوری میریم پایین تر میبینید که در نهایت یه سری تصویر و عکس گرفته و آورده. دوباره یه فیلمنامه رو فکر کرده، استدلال کرده که چیکار بکنه، چجوری بنویسه. میرم پایین تر درباره متن فیلمنامه که هر کدوم از در حقیقت شخصیت ها بیان چی بگن، دیالوگ های اونها رو نوشته، داریم مشاهده میکنیم. اگر یه خورده برم پایین تر از اینجا، بعد از این میبینیم که شروع کرده و با پیکسورس 5 ثانیه 5 ثانیه این ویدیو رو ساخته که به 1 دقیقه برسه. مثلا ترامپ رو میبینیم، خبر مربوط به ترامپ در با وزیر دفاع چه صحبت هایی شده داریم میبینیم. حالا از ایران هم اگر خبری باشه درباره اسرار دولتی و غیره. میرم پایین تر، به صورت بسیار جذاب تمام تکس ها تبدیل شدن به صوت. بچه ها میتونن خودشون اجرا بکنن و هر کدوم از این صوت ها رو در واقع بشنون. خیلی جذابه و در نهایت این ویدیو برای ما آماده شده، به هم متصل شده و میتونیم مشاهدهش بکنیم. خب Did you guys see the news about that defense guy who texted their war plans to some reporter? Yeah, my dad wouldn't stop talking about it. He said it's the dumbest security breach ever. It's hilarious. The government is run by complete artards. No, you wouldn't, Cartman. You can't even keep your own secrets. That's a goddamn lie, Stan.
این یکی از Okay, اونایی Jill, بود که today 5 we're ثانیه going to بود. learn about government security protocols since our Secretary of Defense decided to share military plans on a group chat like من he was زودتر برم invited to. قسمت اخبارش. Cartman, I'm Clive Parton from Channel 4 News. Care to comment on the military strategy you shared with me last night? اصلا دیوونه کننده است واقعا. You idiot. You did exactly what the government did. Sir, I can explain about the signal chat. Did you see the news? Some fourth grader in Colorado just did the exact same thing you did. You're being outperformed. خب من برای که زمان نره اومدم اینجا دوباره یک دستوری نوشتم، گفتم میخوام به عنوان یک اینفلوئنسر مثلا طرز تهیه یک نوع از ماهی رو آموزش بدم و به صورت ریلز تو اینستاگرام بذارم و توضیح دادم که ویدیو رو طوری تولید بکنه که صورت هم رو نشون نده، فقط نمایش دست و در واقع وسایل و غذا باشه، با اونها رو نمایش بده. داریم میبینیم، میگم فقط دستام رو نشون بده و غذا رو و صورت رو نشون نده. با یه همچین چیزی اگر برم پایین دیگه به سرعت، چون برای که زمان نره، میبینیم ویدیوها رو چقدر جذاب تولید کرده. با باز ابزار تولید ویدیو جمنای هستش. میرم پایین تر و حتما برای اینها دوباره رفته صدا گذاشته به همون شیوه قبل، یعنی تولید کرده متن رو به صدا یا حالا اصلا تولید صداها یا ساند افکت های خاص مثل رنده کردن و غیره رو هر کدوم رو هم کنار خودش گذاشته و در نهایت برای من این رو آماده کرده که ببینم. پس به سرعت میتونم این رو هم نگاه بکنم که توی محیط اینستاگرام چه شکلی میشه. نگاه بکنید چقدر جذاب. حالا من صدا رو دیگه قطع کردم و سریعا قطع کردم. بیایم با 0 تا 100 این ایجنت یا بهتر بگم سوپر ایجنت آشنا بشیم و شروع بکنیم به کار کردن. ابتدا عزیزان باید یک حساب درست بکنن با ایمیل یا جیمیل خودشون. میان این پایین این گوشه سمت چپ و میبینید الان من وارد حسابم شدم ولی ازش خارج میشم. ساین آوت رو میزنم. دوباره برای اینکه فرایند دیده بشه ساین این میکنم. روال کار اینجوری همچین صفحه‌ای براتون ایجاد میشه. شما حالا یا با حساب مایکروسافت یا با حساب گوگل یا با در واقع ایمیلی که پسورد بهش میدید وارد میشید. من با حساب گوگل وارد میشم. یادمون نره محدودیت داره ورژن رایگان اون، روزی 200 کردیت الان بهتون نشون خواهم داد. اگر نگاه بکنید 200 کردیت هر روز به شما داده میشه، یعنی مصرفش که بکنید دوباره فردا خواهید داشت. برای اینکه بتونید به صورت رایگان بیشتر استفاده بکنید، کارهای بیشتری رو انجام بدید، میتونید چند تا حساب جیمیل داشته باشید، 3 تا 4 تا داشته باشید و هر روز حالا هر کدوم از اونها 200 تا شارژ بشن و در نهایت بتونید اکثر کاراتون رو انجام بدید. دوباره صفر شدن، دوباره فردا شارژ میشن. البته این روال ممکنه بعداً برداشته بشه. پلن در واقع پولیش هم ماهیانه $20 باید بدید. اونم کردیت نامحدود نیستش. اگر نگاه بکنیم حدود $20 19 و خورده‌ای باید پرداخت بشه و 10,000 تا کردیت به ما داده میشه. برمیگردم داخل صفحه. همه ماجرا، البته پنجره کناری هم داریم اینا رو میبینیم، ولی همین ماجرا همین جایی بود که من پرامپت ها رو می نوشتم. بنابراین میایم اینجا میبینیم که یک ابزار جنریت ویدیو رو داره که اگر من بزنمش خیلی از هوش‌های مصنوعی مشهور رو میبینیم.
ابزارهایی مثل دارید میبینید دیگه میکسچر و نمیدونم کلینگ و پیکسورسو که خودش تشخیص میده حالا سراغ کدوم بره بهتره برای هر کاری. اینا میتونن مثلا تکست رو تبدیل بکنن به در واقع ویدیو یا ابزار ایمیج به ویدیو. حالا من باز نمی کنم، یه موقع عکس منشوری داشته باشه بازش نمی کنم، مشکلی نداشته باشه. توضیح هم میده که اینجا باید پرامپت نوشته بشه چی میخوایم انجام بشه و بعد برامون ویدیوی مربوطه رو بسازه. البته خیلی از کردیت رو مصرف میکنه. ابزارهای تولید عکس رو اگر نگاه بکنیم باز مثلا از معروف های اونها اگر نگاه بکنیم فلاکس رو میبینیم، ایدیوگرام رو میبینیم، دالی رو میبینیم، خود ابزار در واقع تصویرساز جمنای رو میبینیم و بازم اگر ما اینجا پرامپتمون رو بنویسیم هم میتونه به عهده خودش تعیین بکنه اتوماتیک کدوم رو انتخاب کنه، اما میتونیم در واقع مشخص کنیم از کدوم ابزار بره و وارد بشه. و مهمتر از همه دیپ سرچ ریسرچ یا اون تحقیق عمیق و کال فور می که فوق العاده است. آخرش اگر فرصت شد یه مثالی هم از این بهتون نشون میدم که میتونه تمام ایمیل های شما رو پاسخ بده، به جای شما تماس بگیره، فرض کنید با یک رستورانی غذا رزرو بکنه یا با فروشنده های مختلف تماس بگیره، با اونا صحبت بکنه، نظرات شما رو بگه. همه این کارا رو میتونه خودکار انجام بده. فوق العاده است. من بهتر میدونم برای وارد کردن در واقع پرامپت خودتون بیاین سراغ این قسمت آل ایجنت. همینا رو دوباره نشون میده، ولی من این قسمت آل ایجنت رو میزنم که همه ایجنت ها رو اینجا ببینیم. فضای اصلی نرم افزار اینجاست و خب داریم میبینیم این جنس پارک، این سوپر جنس پارک، این بخشش برای جاییه که کل وظایف چند منظوره رو انجام میده. بخش دیپ ریسرچ رو داریم اینجا میبینیم، کال فور می رو، دیتا سرچ و در واقع کراس چک اینا قبلا بودن. کارشون این بود فقط ما مثلا کلید واژه میدادیم و میرفتن برامون تو موتورهای جستجو میگشتن. یعنی من حدود 1 سال پیش هم اینا رو میدیدم. از همه جذابتر اینه که این ایجنت داره از این هوش‌های مصنوعی استفاده میکنه. یعنی شما هم اگر دوباره من برمیگردم نگاه بکنید، AI چت هاش هستن، ایمیج استودیو ها و جنریت ویدیو ها و ترنسلیشن ها. هر کدوم رو اگر باز بکنم نگاه بکنید، مثلا چت جی پی تی 4o رو اینجا میبینید، چت جی پی تی O1 رو میبینید، O3 رو میبینید، کلاود رو میبینید، نمیدونم دیپ سیک رو میبینید. به مقدار کردیتتون میتونید اصلا فقط با اینا کار بکنید، اصلا نرید سراغ ایجنت ها. مثلا بگید من میخوام با چت جی پی تی یا کلاود یک دستوری بهش بدم و میتونید اینجا بنویسید و استفاده بکنید که قبلا حالا پلتفرما و خود این در حقیقت هوش‌های مصنوعی مولد رو باشون آشنا شدیم. اگر دوباره برگردم به محیط قبلی برای اینکه عزیزان ببینن ابزارهای در واقع تولید عکس، کارهایی که میتونه بکنه، بک‌گراند رو حذف بکنه، فرد رو از کنار در واقع یا شیئی رو از کنارت برداره. میبینید تغییراتی که تو عکس ها میده چقدر جذابه. برای ما مثال هایی ازشون زده، هم برای ما ایمیج رو در واقع تولید میکنه از طریق تکست، هم میتونیم عکس بهش بدیم و تبدیل به ویدیو بکنه برامون. برمیگردم جنریت ویدیو هم که قبلا نشون دادیم چه ابزارهایی داشت. ترنسلیشن هاش هم بد نیست ببینیم اینجا. باز
از چت جی پی تی، از جمنای برای کار مقاله نویسی فوق العاده است. من چک کردم بچه‌ها، فوق العاده جذاب ترجمه میکنه. یعنی همون پرامپت هایی که قبلا صحبت کردیم یا تو ویدیوهای دیگه گفتیم، شما میتونید یک پاراگراف مقالتون یا پاراگراف بهش بدید و ازش بخواید با یه لحن آکادمیک برای انتشارات مخصوص، برای در واقع یک سایز و اندازه مخصوص، میتونه براتون کارهای ترجمه‌تون حالا از فارسی به انگلیسی، انگلیسی به فارسی انجام بده. پس این قسمت مترجمش فوق‌العاده است، حتما چک خواهیم کرد. برمیگردم 2 مرتبه به این صفحه و اینا ایجنت های بیسیکش بود که توی این مراحل ازشون استفاده میکنه و ترکیبشون میکنه. قرار شد بریم سراغ در واقع دیپ ریسرچ و ببینیم این چی کار میکنه، چقدر قدرتمند هست. تا حالا من تو سوپر ایجنت بودم، تمام 4 مثال قبلی تو این بخش بود. من میرم تو دیپ ریسرچ و اینجا میخوام شروع بکنم به نوشتن پرامپتم. وقتی میزنم میگه که خب میخوای برات چی ایجاد بکنم. از دوستان همین الان میخوام اگه ندیدن به این ویدیو رجوع بکنن. این یکی از مهمترین ویدیوهای ما توی کانال هستش. گفتم ابتدای ویدیو من 2 ماه ویدیو تولید نکردم برای که این مدام کپی برداری میکنن از رو ویدیوها. این ویدیو رو نمیتونستن کپی بکنن چون مطالب کلاس بوده. بنابراین توش 26 تا سوال حیاتی رو میشه مشاهده کرد که این سوالات میان تمام پایه ما برای انجام یک پژوهش اصولی رو میچینن. 26 تا سواله. ببینید من میخوام چیکار بکنم. نمیخوام دونه دونه برم سراغ این سوالات. میخوام بگم من میخوام یه پژوهش انجام بدم، شما هم همین کار رو حتما تکرار بکنید. میخوام برای من بری بگردی و این 26 تا سوال رو پاسخ بدی. خب نگاه بکنید، من دیگه 26 تا سوال رو برای که دوستان ببینم به ویدیو قبلی مراجعه بکنن، اونجا میتونن تایپ شده حاضر ببیننش. خب قربونتون برم، این 26 تا سوالی بود که همین الان صحبتشو کردم تو ویدیو قبلی بوده. با همدیگه یاد گرفتیم در مورد چه چیزایی بنویسیم که پایه پژوهش ما شکل بگیره و تو فرایند پژوهش هیچ مشکلی نداشته باشیم. به کمک هوش مصنوعی که بچه‌هایی که مشکل زبان داشتن ترجمه کردیم و موضوع مربوطه رو که من باش یه مقاله نوشتم و مقاله رو هم ارسال کردیم برای یک ژورنال معتبر، یعنی در واقع کاربرد هوش مصنوعی توی پژوهش رو جایگزین این بخش کردم. الان این 26 تا سوالیه که توی 4 بخش تنظیم شده. من اینا رو فقط کپی میخوام بکنم و بعد با نوشتن یک پرامپت بگم برو جواب اینها رو برای من پیدا بکن. لطفاً دقت کنید ببینید چه چیزایی رو می نویسم، شما هم از همین الگو استفاده بکنید. خب عزیزانم دقت بکنید، من به فارسی هم می نویسم چون برای این ایجنت مشکلی نداره. میخوام بچه ها بهتر درک بکنن این بخش رو. می نویسم موضوع اصلی پاسخ به سوالات پایه‌ای برای نگارش یک پژوهش معتبر پیرامون نقش هوش مصنوعی در فرایند پژوهش. بچه‌ها من این مقاله رو تو کلاس SEM تموم کردم. فقط میخوام ببینید که در مورد هر موضوعی که دارید میتونید بیاید قرار بدید، از همین الگو استفاده بکنید و به نتایجی که میخواید برسید. تو خط بعدی می نویسم که اول نقش بهش میدم، میگم به عنوان یک محقق حرفه‌ای این وسط یه صحبتی هم بکنم. بعضی از دوستان میگن که
طریقه نوشتن پرامپت و اینا رو توی یه ویدیو بگید، حتما این ویدیو رو آماده کردم. با هوش‌های مصنوعی دیگه بهتون آموزش خواهم داد که چطور برای پژوهش پرامپت نویسی درست داشته باشیم. من فعلا به صورت خلاصه بر اساس وقتی که داریم می‌نویسم. میگم به عنوان یک محقق حرفه‌ای در حوزه‌شو حالا نمی‌نویسم، به دنبال پاسخ به 26 سوال پایه‌ای برای شروع یک پژوهش هستی. تو خط بعدی دومی می نویسم که برای پاسخ به سوالات تنها مجاز هستی از مقالات ژورنال‌های معتبر با رتبه مثلا Q1 از انتشاراتی مانند الزویر، امرالد، ویلی، اشپرینگر و چند تا نقطه استفاده نمایی. چرا اینو میگم؟ نره سراغ منابع در واقع کم اهمیت با کیفیت پایین. حتما این رو بهش میگم. مورد بعدی میگم که نتایج را به صورت انگلیسی بنویس. حالا اگه خواستیم ترجمهش به فارسی میکنیم. 4. تمام جملات دارای استنادات معتبر با لینک مربوطه باشد. تو خط بعدی می نویسم که در پایان این فرایند تمام منابع را در یک لیست کتاب شناسی مثلا با فرمت APA قرار بده. خط بعدی می نویسم که تمام منابع استنادی دارای، هرچند APA این ویژگی رو داره، دارای شناسه دیجیتال DOI باشد و همینجوری میشه ادامه داد. حالا چون زمان نیست من چیکار میکنم؟ فقط نوشتم به زبان انگلیسی. بله نوشتم به زبان انگلیسی بنویس. میرم 26 تا سوال مربوطه رو اینجا نگاه کنید پیست میکنم. اینم 26 تا سوال تو بخشایی که گفتیم. خیلی سنگینه. ما هر کدوم از این سوالا رو جدا جدا میرفتیم سرچ میکردیم اطلاعات در بیار. حالا ببینیم چی کار میکنه. اجرا میکنم. این اولین دستوریه که قبلا هم اجرا نکردم، دارم جلوی شما اجرا میکنم. شروع میکنه، میگه باید از جورنال های های کوالیتی Q1 باشه. 26 تا سوال در بیارم بیرون و استخراج بکنم. شروع میکنه به سرچ کردن. دارید میبینید سرچ های موازی که انجام میده.
تو پایگاه‌های مختلف اطلاعاتی، تو انتشارات مختلف. چیزی که ازش خواستم خیلی سنگینه ها، و اگه بهش میگفتم یه مقاله بنویس، یه خدمت شما عرض بکنم که پروپوزال بنویس، اینا رو خیلی راحت میتونست انجام بده. چیزی که ازش خواستم سوالات انقدر پایه‌ای هن که نیاز به سرچ بسیاری داره. تک به تک داره مقاله های مهم رو میخونه. یادمون نره الان داره چت جی پی تی، کلاود، دیپسیک، همه اینا رو داره به کار میگیره، داره تو اونا پرامپت مینویسه، اونا سرچ میکنه، یعنی با هم میکس شدن که این عملیات سنگین رو انجام بدن. عزیزانم هر کدوم از این مراحل رو هم بخوام میتونم ویو رو بزنم، باز کنم، ببینم. خب شروع کرد به نوشتن، میخواد یه مرور جامع انجام بده به تک تک سوالات من. نگاه کنید چقدر جذاب، هر بخشی رو داره مینویسه، داره به منابع مربوطش، من اینا رو کلیک نمی کنم فعلا تا نوشته بشه، ببینید به همه داره به منابع معتبر دنیا استناد میده، دونه دونه از اینا خونده شده، اینا همه پاسخ سوالات من هستش. ببینید مثلا اینجا گفتم بیاد ابعاد اون رو در تحقیق مشخص کنه، اینجا اومدم گفتم وضعیت فعلی چنین تحقیقاتی رو، همه رو داره پاسخ میده. شما در نظر داشته باشید من برای این کار باید 6 یا 7 ماه روزی 8 ساعت 9 ساعت وقت میذاشتم. قبلا این کار رو میکردیم دیگه، تو کلاس ها شاهد بودید. داره انواع در واقع روش های تجزیه و تحلیل تمام این مقالات موجود رو می نویسه، کیفی کار شده با چه نرم افزاری، کمی کار شده با چه نرم افزاری، تحلیل شبکه شده، تحلیل محتوا شده، چقدر فوق العاده است. رفت قسمت بعدی، یعنی فاکتورهای حالا مؤثر بر AI، چقدر ما سر اینا وقت میذاشتیم، عوامل اجتماعی، فرهنگ، عوامل تکنولوژیکی، اینا رو همه رو داره لیست میکنه. تو ویدیو قبلی هم گفتم هر سوال معذرت میخوام، عذرخواهی میکنم، چرتی رو که نمیشه پرسید از هوش مصنوعی. در فرایند پژوهش ما حق کپی کردن یک خط رو حتی از هوش‌های مصنوعی مولد نداریم. هوش‌های مصنوعی مولد و ایجنت هایی که دارن از این هوش‌های مصنوعی مولد استفاده میکنن، ما حق این کار رو نداریم. یعنی با این سوالات هیچ مطلبی الان رو کره زمین نمونده که ازش اطلاع پیدا نکنیم. خب اینجوریه که میفهمیم دانش موجود چیه، گپ ها چیه، ما چجوری میتونیم نوآوری بکنیم. قرار نیست چیزی به ما بدهد ما بگیم خب میشه کپیش کرد، کپیش بکنم ببرم تو پایان نامه. اصلا میشدم این کارو بکنیم؟ مگه این اخلاقی بود؟ وقتی من این ابزار رو دارم، اون چینی هم داره، اون آمریکایی هم داره، اون نمیدونم سودانی هم داره، فرقی نمیکنه. پس این دانش موجوده. الان رقابت بچه‌ها بسیار سخت‌تر شده، نوشتن مقاله بسیار سخت‌تر شده. نمیدونم چرا بعضیا میگن خیلی راحت شده هوش مصنوعی، بهش الان فلان چیزو میدیم مقاله مینویسه، پروپوزال مینویسه، پول میدن به این مؤسسات که براشون اینا رو بنویسه. بچه‌ها در عرض 2 دقیقه 3 دقیقه میتونه این یک پروپوزال با انتا منبع بنویسه. ولی این دانشیه که الان هست، موجوده. برای نوشتن مقاله بسیار دیگه فرایند سخت شده. همه این ابزارا رو دارن. خب نگاه بکنید، تکمیل شد، انجام شد، من میتونم کاملش رو ببینم، نمیرم بالا دیگه. دیدید دیگه اطلاعات رفرنس ها رو هم نوشت. میتونستم اینجا رو هر کدوم از اینا کلیک بکنم، و مثلا رو این کلیک بکنم ببینم این چیزی که داره میگه کجا هستش. میرم توی ساینس دایرکت، نگاه بکنید این مقاله‌ای که رفته از داخلشون مطلب رو بیرون آورده. منتها من کجا میرم نگاه میکنم، میگم بذار من همه اطلاعاتی که نوشتی رو یک باره ببینم. این بخش رو میزنم، کلیک میکنم روی سیمور،
و میبینم چقدر خوشگل یه تیبل آف کانتنت، یه در حقیقت یک فهرست آماده کرده بر اساس تک تک سوالاتی که من پرسیدم اومده و حالا هر بخشم گفته چند تا سورس بوده. داریم میبینیم رو هر کدوم از این سورس ها نگاه بکنیم. من میتونم کلیک بکنم، کلیک میکنم و میرم داخل مقاله مربوطه. دوباره سورس بعدی، چون گفتم همه رو از سورس های معتبر بردار. ببین مثلا اینجا گفتم چه چارچوبای نظری برای این استفاده شده. داره میگه مثلا داره میگه TAM UT AUT چون یه فناوریه، SCT مثلا فرض کن من این رو نمیدونستم که مقاله‌ای در این باره نوشته شده. داریم میبینیم تاریخچه، چه سالهایی، به چه صورت، همه اینا قابل مشاهده است. آیا از این فوق‌العاده تر؟ میتونستم الان بگم یک مقاله جامع بنویس که شامل بخش مثلا خدمت شما عرض بکنم که ابسترکتش اینجوری باشه، تعداد واژه‌اش اینجوری باشه. قبلا دادم، ولی من نمیتونم این رو بیام کپی بکنم. ببین اگر من این رو کپی بکنم بگم ببرم تو پروپوزالم، یا فرض کن این قسمت بگم این از عجب چیز جالبیه اینو ببرم توی پروپوزالم یا هر چیز دیگه، من نمیتونم این بخش رو بردارم کپی بکنم. اگر کپیش بکنم ابزارهای ضعیف تشخیص AI بودن تشخیص میدن، چه برسه ابزارهایی که پشت پنل داوری هستن. لطفا نگاه بکنید، تصور بکنید که خب من اگر هر کدوم از این جملات رو توی ابزار تشخیص سرقت ادبی مثلا کویل بات ببرم و اینجا پیست بکنم، دیتکت بکنم، خب به من میگه 100% AI. بعضیا میگن یه ابزارهایی هست انسانیش میکنه فلانش میکنه. آقا الان ابزارهای تشخیص سرقت ادبی و همچنین تشخیص استفاده از AI انقدر قوی هستند، شما چند بار هم با این در واقع ابزارها هیومنایزشون بکنید باز هم میگه که این قبل از این از AI استفاده کرده، از فلان ابزار هم استفاده کرده برای انسانی کردن. پس قربونتون برم، ما قراره بفهمیم دانش موجود چیه با این ایجنت ها. حالا که فهمیدیم دانش موجود چی هستش، میتونیم چیکار بکنیم؟ میتونیم نوآوری داشته باشیم، میتونیم کارمون ناولیتی داشته باشه، اورجینالیتی داشته باشه، همون بحثایی که تو کلاس پروپوزال کردیم. عزیزانم به عنوان بخش پایانی خیلی کوتاه برای که شیرین تموم بشه ویدیو، من وارد دوباره این سوپر ایجنت میشم و چون تمومی نداره این کارها، انقدر کارهای مختلف میشه انجام داد، سایت درست کرد. من الان دوست دارم یه بازی درست بکنم، اصلا نمیدونم چه جوری درست کردنش. به کوتاه‌ترین حالت به فارسی هم می‌نویسم، میگم یک بازی پازلی با یه سری پیچ و مهره‌های رنگی که باید هم رنگ بشن بساز. همینقدر کوتاه. میتونم کاملش بکنم، چند ستون باشه، چه رنگایی، تیریدی بشه، ولی فقط میخوام برای که زمان نره این رو براتون بنویسم و ببینیم چه نتیجه برای ما میاره. نگاه کنیم برای که سریع بریم جلو. من زدم رفت جلو، در حقیقت نوشته همچین در حقیقت بازی میخوام درست بکنم. میرم پایین ببینم نتیجه چی شده. خب این رو بازش میکنم، نگاه بکنیم. منی که هیچی از بازی ساختن و اینا نمیدونم، این بازی ایجاد شد با نیم خط پرام. یه راهنما هم گذاشته و میگه شروع بکن مثلا به همرنگ کردن اینها، ببینیم کار میکنه اصلا. خب مثلا این قرمزه بیاد اینجا، این بیاد اینجا، ببخشید بیاد اینجا، این آبی مثلا تکمیل شد، این بیاد اینجا. یه خورده ویدیو طولانی شده بود ولی مثال تا دلتون بخواد باز وجود داشت. امیدوارم که همه عزیزان الان آماده باشن و کلی فکر و ایده برای که پیاده سازی بکنن
من براتون آرزوی موفقیت میکنم تا یه ویدیوی دیگه و فقط فراموش نکنید که از کانال با لایک و شیر و سابسکرایب و کامنت گذاشتن حمایت بکنید. خدا نگهدارتون باشه.